در این نوار که از دوربین نظارتی در یک قهوه‌خانه استانبول ثبت شده است، لحظه‌های اخیر حیات ایرکن سیمتی، تاجر چینی اویغورتبار دیده می شود و که قبلا اعتراف کرده بود در پولشویی از قرقیزستان دست دارد. ماه نوامبر سال 2019 کشته شد. او اینجا با دو همصحبتش نشسته است. همین لحظه مرد در دست سلاح وارد قهوه‌خانه می شود که آماده است بپراند. در نوار دیده می شود که پس از چند ثانیه مرد از جای حادثه فرار می کند. چند قبل از مرگ خود سیمتی به خبرنگار آزادی یک خلطه ثبت موادی را داد که آن از یک جنایت کلان پرده می بردارد. این مواد جنایت پولشویی صدها میلیون دلار از قرقیزستان به بیرون را آشکار می کند. طبق اطلاع دریافتی گپ درباره مبلغ درآمد یک شبکه قاچاقی است که سیمتی به انتقال آنها به خارج مشغول بود. برای $10,000 $25 حق کار میدهند. این نرخی معین شده است. ما $25 میگیریم. رقیبانمان ممکن $20 طلب کنند، ولی برای ما $20 موافق نیست. تحقیقات مشترک رادیو آزادی، مرکز تحقیقات فساد و جنایت‌های سازمان یافته، لایحه اینترنتی کلوب و بلینکت معلوم کردند که شخصی کلیدی در این گروه قاچاقچیان همین شخص رحیم بیگ متریموف است. اسم او در مواد تفتیشاتی کشتار در استانبول هم درج شده است. در پی نشر تحقیق آید به فساد و پولشویی در قرقیزستان، اعتراضها با طلب بازداشت متریموف شروع شد. تحقیق مشترک معین کرد که سابق معاون رهبر خدمات گمرک متریموف با استفاده از منصب خود گروه کلان جنایتکاران را تشکیل کرده است که به بیرون بردن پول از کشور مشغولند. این قضیه را ساکنان قرقیزستان ماه اکتبر امسال وقتی در نتیجه اعتراضها حکومت کشور به استعفا رفت دوباره به یاد آوردند. طبق اطلاع رسمی در انتخابات پارلمانی حزب‌های حکومتی پیروز شدند که یکی از آنها به متریموف هم ربط داشت. در نتیجه اعتراضگران وارد قصر پرزیدنت شدند. نتیجه انتخابات بیکار دانسته شد و حکومت به تحقیق جنایت فسادکاری آغاز کرد و متریموف به حبس خانگی گرفته شد. سیمتی، تاجری که به خبرنگاران درباره باز شدن یک جنایت معلومات داد، پیش از مرگ گفته است او را تهدید کردند که اگر درباره دست داشتن متریموف در جنایت لب گشاید کشته می شود. همکنون طبق معلومات‌هایی که گروه تفتیشاتی ترکیه به دست آورده است، معلوم شده است که واقعا امکان دارد متریموف در مرگ سیمتی دست دارد. همسر او بوفولی بویلیمی به مفتشان گفته است سیمتی گفته بود اگر کشته شود در این کار متریموف باید جوابگر شود. بجز این به گفته او متریموف همچنین در قتل دیگری هم دست دارد. سیمتی پیش از مرگ بر رادیو آزادی از قتل حسین کریموف، نفر دیگری که به پولشویی نیز مشغول بود، خبر داد. او را نباید میکشتند. او 4 فرزند داشت. بیگزار زدند و پول را گرفتند. ولی چرا باید آدم به خاطر پول کشته شود؟ متریموف دست داشتن خود را در هر دو کشتار رد می کند. پلیس ترکیه نفری را که سیمتی را پرانده است بازپرسی کرد. عبدالله انور نقل کرده است مرد ازبکی که در یک گروه اسلامگرا در سوریه می جنگید و او برای قتل سیمتی $50,000 وعده کرد. انور ادعا دارد به او سفارش دادند سیمتی را بکشد زیرا وی از دین خود رو گردانده است. ولی تحقیقات رادیو آزادی و مرکز تحقیق فسادکاری و جنایت‌های سازمان یافته این خلاصه‌های پلیس ترکیه را زیر شبهه قرار می دهد.